وقتی حقیقت فاش میشه، یکی زندانی و یکی از عمارت بیرون انداخته میشه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 24 سریال شهر دور خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. وقتی آلیا با خالص درگیر میشه، از اون برم جهان سر میرسه و خالص رو میبرن توی بندش. آلیا هم حالش بد میشه و جهان بغلش میکنه و میارتش بیرون. مینه رفته پیش دکترش و وقتی معاینش میکنه میگه همه چیز نرماله ولی باید مراقب باشی. صداقت هم رفته پیش ناره و وقتی که فکریه و آلیا میرسن خونه، جهان فکریه رو تحت فشار میذاره که رابطتون با خالص چی بوده و آیا آلیا میدونسته یا نه. تازه تصادف رو هم که گفتین اتفاقی بوده ولی من فیلما رو دیدم و میخواستن بکشنتون. فکریه میگه من و خالص یه مدت با هم توی رابطه بودیم. حدود 6 سال پیش. اینو آلیا نمیدونسته. امروز هم رفته بودم ملاقاتش. جهان توی اتاق فکریه دنبال یه مدرکی میفته که ببینه خالص از چیزی خبر داشته یا نه. که آلیا همراه عکس بوران میاد و میگه دنبال این عکس میگردی؟ اینو به خالص نشون داده بوده. جهان فکر میکنه که فکریه از خالص پول گرفته و همون موقع هم خالص به فکریه زنگ میزنه و جهان میگه بذار روی آیفون. خالص میگه اگر به جهان چیزی بگی هم تو بدبخت میشی هم من. به جهان میگم که در ازای گفتن آدرس بوران پول گرفتی. فکریه بهش فحاشی میکنه و میگه تو دروغ میگی، چه مرد بیشرمی هستی. خالص دوباره میگه مگه تو امروز نیومده بودی که منو تیغ بزنی؟ منم به حسابت پول واریز کردم. بعد از اینکه تلفن رو قطع میکنه، جهان به فکریه میگه چطوری اون مرد میدونسته که حسابت چیه و پول ریخته؟ فکریه میگه خب ما با هم بودیم، به هر حال از اونجا میدونسته. آلیا وقتی عکس رو برام فرستاد، من خیلی خوشحال بودم و خواستم که خوشحالیمو با یه نفر در میون بذارم. جهان بهش میگه من به خاطر آلیا حرفتو باور میکنم. آلیا مادرش رو نکوهش میکنه و میره. جهان میره توی اتاق زیرزمین و هر چیزی که هست میشکنه و کایا وقتی که میاد و ازش میپرسه، جهان مجبور میشه که کم کم اتفاقات رو بهش بگه و تاکید میکنه که به مامان به هیچ وجه همچین چیزی رو نگو. ازگان هنوز به هوش نیومده و ناره و شاهین هم از این وضعیت ناراحتن و نمیتونن هم به هم نزدیک بشن و خودشون رو شرمنده میدونن. وقتی صداقت میاد و میبینه که ناره و شاهین دارن با هم صحبت میکنن، ناره رو نکوهش میکنه و میگه فیدان قبول نکرد که تو رو بخواد نجات بده و بهت پیوند کبد بده. شاهین میگه شما خودتون بودین این کارو برای زرین انجام میدادین؟ با چیزی که خودتون انجام نمیدادین دیگران رو مقصر ندونین. شاهین وقتی میاد خونه سر سفره نمیره و به مادرش میگه من فقط اومدم توی اتاق خودم باشم. برو خوشحال باش. با کاری که تو کردی دیگه نمیتونم منتظر بمونم تا ناره طلاق بگیره و به این عمارت بیارمش. اکیپ جهان جلسه گذاشتن که بررسی کنن ببینن در مورد خالص چه کاری میتونن انجام بدن. جهان میگه من فعلا نمیتونم کار خالص رو یه سره کنم. اول باید اون راننده سوری رو پیدا کنیم و بفهمیم که کی بهش آدرس بورانو داده. زرین توی مسیری که دمیر داره میرسونتش خونه حالش بد میشه و میزنن کنار رو تهوع میکنه. دمیر بهش میگه نکنه که حامله‌ای. زرین میگه من وقتی تو رو میبینم حالت تهوع میگیرم. فکریه کتش رو بر میداره و سراغ ماشینش میره و وقتی یکی از محافظا باهاش میره بیرون، اسلحه طرف رو از توی کمرش بر میداره و سوار ماشین میشه و فرار میکنه. وقتی آلیا و جهان متوجه میشن به هم میریزن و آلیا میگه نکنه میخواد خودشو بکشه. جهان اکیپشو میفرسته که پیداش کنن و صداقت میگه بذاریم پیداش کنیم ببینیم مشکلش چیه. فکریه جواب تلفن آلیا رو نمیده و به جهان زنگ میزنه و میگه بذار روی آیفون که آلیا هم بشنوه. مرگ پشت منه. نمیخوام خودمو بکشم ولی منتظرم که خالص از زندان بیاد بیرون و یه گلوله بزنم بهش. جهان تو منو نبخش، منم خودمو نمیبخشم ولی عمدن این کارو نکردم. آلیا تقصیری نداره. مبادا که بهش بی اطمینان بشی. بعد از اینکه تلفن رو قطع میکنه، آلیا به هم میریزه و تقصیر رو میندازه گردن بوران که چرا بهش هیچ چیزی راجع به شرایط خودش نگفته که آلیا هم بتونه ازش محافظت کنه. اینقدر این ناراحتیشو ادامه میده که جهانم به هم میریزه و شروع میکنه به ناراحتی کردن. بعدم با درد زیادی که هر دوشون میکشن همدیگر رو بغل میکنن و شروع میکنن به گریه کردن. دنیز میاد و میخواد روی تخت مادرش بخوابه و ازشون قول میگیره که فردا باهاش فوتبال بازی کنن. صداقت وقتی میاد خونه و میبینه که اتاق فکریه و زیرزمین به هم ریخته است،
میاد که از کایا بپرسه چی شده. جهان ذهنش درگیر شده که آیا میتونه کار دمیر یا اجمل هم باشه یا نه. آلیا نگرانه که بعد از اینکه جهان قاتل رو پیدا بکنه میخواد باهاش چیکار کنه. صبح حسن متوجه میشه که محافظا ماشین فکریه رو توی قطعه حسن کیف پیدا کردن. به محافظا میگه شما کارتون نباشه، من خودم میرم دنبالش. صداقت سر صبحونه باز میخواد بدونه که قضیه از چه قرار بوده و چرا هیچکس بهش هیچی نمیگه. جهان میگه بذار اول بفهمم چی بوده بعد به تو میگم. ارول به جهان زنگ میزنه و بهش خبر میده که کسی که با بوران تصادف کرده بوده از زندان آزاد شده. جهان میگه پس تو باید منو بفرستی توی زندان توی بند خالص. آلیا وقتی اینو میشنوه میخواد راجع به این مسئله صحبت کنه که میبینه صداقت توی حیاط و با ماشین میرن یه جایی که بتونن صحبت کنن. حسن فکریه رو روی یکی از تپه‌های حسن کیف پیدا میکنه و وقتی که نزدیکش میشه فکریه روش اسلحه میکشه. حسن راضیش میکنه که فکریه بره خونه حسن بمونه و خود حسن هم میره شرکت که بتونه از فکریه محافظت کنه. صداقت هم همچنان به دنبال اینه که فکریه رو پیدا کنه. آلیا و جهان سر این موضوع که جهان میخواد بره زندان با همدیگه بحثشون میشه و آلیا میگه من نمیخوام تو کسی رو بکشی، نمیخوام قاتل بشی. اگر تو توی زندان باشی و بلایی سرت بیاد چی؟ اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لطفاً برای حمایت لایک کن. جهان یه لحظه واقعاً کیف میکنه از این که برای آلیا مهم شده و نگرانشه. آلیا میگه هر کی باشه نگران میشه، منم همینطور. جهان میگه ببین من مجبورم که این کارو بکنم. آلیا میگه اگر تو این کارو بکنی منم میذارم از اینجا میرم. جهان میگه اگر بخوای بری هر جا که بری دنبالت میان و هیچ وقت در امان نخواهی بود. اینو گفتم که بدونی. جهان میره به شرکت و به ارول میگه انبارایی که مال خالص هست و جنس قاچاق نگه میداره رو یکیش رو منفجر میکنیم و اینجوری من میرم زندان. تو هم باید منو بندازی توی سلول اجمل و خالص. زرین از رانندش میخواد که نگه داره و میره داروخانه و بیبی چک میخره. وقتی میاد بیرون کایا رو که اون اطراف بوده میبینه و یکم با هم صحبت میکنن ولی نمیذاره که کایا بفهمه که چی خریده. فکریه وقتی میره توی خونه حسن عکس حسن و خالص رو با هم دیگه میبینه و حسن میگه من یادم رفته بود که این عکس این بیشرف رو بندازم توی سطل آشغال. عکس رو میندازه توی سطل و وقتی که میره بیرون قهوه بخره دوباره فکریه عکس رو در میاره و به آلیا زنگ میزنه و یکم باهاش صحبت میکنه ولی جاش رو بهش نمیگه. زرین تست بارداری داده و فهمیده که حامل است. دمیر وارد اتاق میشه و بیبی چک رو میبینه و دست زرین رو میکشه و با خودش میبره. ناره رفته ملاقات اوزکان و از اینکه اوزکان این کارو کرده و هنوزم به هوش نیومده ناراحته. مینه داره با دکتری صحبت میکنه که صداقت حرفاشو میشنوه و مینه وقتی برمیگرده صداقت رو پشت خودش میبینه. دمیر به زور دست زرین رو میکشه و میره به مطب یه دکتری. زرین فکر میکنه که دمیر میخواد بچهش رو سقط کنه. اونجا که میرسن متوجه میشه که دکتر پسردایی دمیر و دمیر از دکتر میخواد که چکاپش کنه. صداقت متوجه شده که مینه حامل است و میخواد بدونه که از جهانه یا نه. مینه میگه احتمال دیگه‌ای وجود نداره. شما منو نمیخواستین. پسرتونم بعد از این همه سال ازم جدا شد. به خاطر اینکه ترسیدم به بچم آسیب برسونین چیزی نگفتم. صداقت میگه من و جهان چطور میتونیم به نوه خودمون آسیب برسونیم؟ مینه میگه اگر بچم دختر باشه چی؟ مثل همخوابه باقی میمونم؟ ولی اگر پسر باشه چی؟ فکر کردین که ممکنه بهتون یه ولیعهد بدم؟ اون وقت آلیا همونطوری زن جهان باقی میمونه؟ قرار میشه که مینه از جنسیت بچه مطلع بشه و به صداقت بگه. صداقت مینه رو میاره توی اتاق نارا و میگه مینه میخواد یه چیزی بهتون بگه. مینه میگه نارا خانوم فردا مرخص میشن و اومدم این خبر رو بهتون بدم. زرین و دمیر جلوی در خونه با هم بحثشون میشه سر اینکه چرا دمیر مثل حیوان دست زرین رو کشونده برده اونجا. حالا هم که فهمیده از کایا حامل است رهاش نمیکنه و نمیذاره بره پیش خانوادش. ندیم میاد دخالت میکنه و میگه چرا این دختر رو ول نمیکنی بره؟ به زرین فحش میده و میگه این از یکی دیگه حامل است. چطوری قراره عروس من باشه؟ دستشو میزنه رو شونه زرین و دمیر عصبانی میشه و به پدرش میگه حق نداری بهش دست بزنی. ندیم میگه اجازه نمیدم بچه یکی دیگر رو اینجا بخوای بزرگ کنی. اگر دختره رو نفرستی بره به کایا میگم.
دمیر پدرش رو تهدید میکنه که اگر جرأت این کارو داری بکن. حسن وقتی که میرسه خونه و میبینه که حال فکری خرابه، میخواد به آلیا زنگ بزنه. فکری اسلحه میکشه روش و میگه نباید به آلیا زنگ بزنی. ولی حسن به آلیا زنگ میزنه و میگه شما با یه آمبولانس بیاین اینجا. همون موقع هم آدم صداقت بهش خبر میده که فکری خانم خونه آقا حسنه. آلیا با آمبولانس میاد و صداقت هم همون موقع میرسه. آلیا مادرش رو میبره و صداقت هم حسن رو میبره داخل خونه و به خاطر این کاری که کرده توبیخش میکنه و بهش میگه اگر یک بار دیگه کار پنهانی از من بکنی میفرستمت بری روستا. عکس خالص و حسن رو میبینه و عصبانی میشه و حسن میگه من این عکس رو انداخته بودم توی سطل آشغال. نمیدونم چجوری دوباره در اومده. مادر آلیا عفونت کرده و دارن بهش رسیدگی میکنن. نارم رفته پشت اتاق اسکان و بهش قول میده که اگر خوب بشه دیگه فکر شاهین و اثرش بیرون میکنه. وقتی همشون دارن میرن خونه، صداقت به بهانه دستشویی ازشون جدا میشه و میره با مینه صحبت میکنه و بهش میگه میخوام حواست به فکریه باشه. ببینی کی وارد اتاقش میشه، کی خارج میشه و به کی زنگ میزنه. باید هر چیزی که شنیدی و بهم بگی. وقتی میان خونه، دنیز اصرار میکنه که امروز باید فوتبال بازی کنیم توی زمین خالی. جهان باید خودشو برای آتیش زدن انبار خالص و زندان رفتن آماده کنه، ولی 2 ساعتی که زمان دارن و به این کار اختصاص میدن. بعد از بازی از آلیا خداحافظی میکنه و با 2 گالون بنزین میره به انبار خالص و اونجا رو آتیش میزنه. به سرایدارش هم میگه زنگ بزنین به پلیس. خبر به صداقت میرسه که جهانو بردن کلانتری. همه میرن جلوی کلانتری و اونجا صداقت از کایا متوجه میشه که چرا جهان این کارو کرده و میخواد چه کاری توی زندان انجام بده. فکری یه ذره حالش بهتر شده و میخواد از بیمارستان بره بیرون که به آلیا زنگ میزنن و خبر میدن. صداقت وقتی که میاد خونه میره توی اتاق فکری و همه وسایلش رو میگرده و بعدم اتاق آلیا رو میگرده که ببینه چیزی پیدا میکنه یا نه. آلیا وقتی میره بیمارستان به مادرش میگه بس دیگه بشین اینجا دراز بکش، انقدر منو خسته نکن. مینا هم در حال گوش دادن و فکریه میگه وقتی که من عکس بورانو به اون خالص عوضی نشون دادم اینطوری شد. با این عذاب وجدان حتی توی قبرم آرامش ندارم. صداقت عکس فکریه و خالص رو از توی یکی از کیفای آلیا پیدا میکنه و از اونورم مینه بهش زنگ میزنه و میگه فکریه خانم عکس بورانو به خالص نشون داده. جهان رو به زندان منتقل میکنن و وقتی که آلیا میرسه خونه و اون وضعیت رو میبینه صداقت باهاش درگیر میشه و بهش میگه از این خونه گم شو برو بیرون. هرچی آلیا قسم میخوره که تقصیر من نبوده صداقت قبول نمیکنه و وقتی هم که دنیز میاد پایین میبرنش داخل اتاق و آدمای صداقت دست آلیا رو میکشن و میبرن وسط حیاط. آلیا میگه چیکار میکنی؟ به کی دست میزنی؟ من آلیا آلبورا هستم. مادر دنیز آلبورا. زن جهان آلبورا هستم. من خانم خان این عمارتم. صداقت دستور میده که بندازینش بیرون و دیگه نباید پاش رو بذاره داخل این عمارت. آلیا میگه حالا من بهت نشون میدم. به محافظا میگه بهم دست نزنین و خودش از عمارت میره بیرون و شروع میکنه به گریه کردن. مرسی که تا اینجا همراه بودی. به نظرتون بعد از زندانی شدن جهان قدرت دست چه کسی میفته؟ جهان، خالص یا اجمل؟ تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.